با یه آموزش جذاب دیگه با من باش. اول گوش تا گوش رو جدا میکنیم، پایین موها رو با کش میبندیم و قسمت صدف سر رو به 4 دسته تقسیم میکنیم. شروع میکنیم از دسته های وسطی صدف سر لایه به لایه اوریب جدا میکنیم، خوب شونه میکشیم، تاف میزنیم و به این صورت لایه بعدی رو میاریم، یک پیچ بهش میدیم و بالای قبلی یکیش میکنیم و انتهاش رو بالای کش دو مسمیم فیکس میکنیم. دوباره قسمت بعدی رو هم به همون صورت خوب انجام میدیم و شما هر مرحله حتما از وزگیر و تافت استفاده کنید که لایه هاتون بدون وز و مرتب باشه. هر پیچ رو با دستم به حالت کششی به سمت پایین هدایت میکنم و بهش فرم میدم. لایه های کنار صدف سر رو هم به حالت پیچ به این صورت میارم و کنار کش دو مسمیم فیکسش میکنم. قسمت چتری موها رو پوش میدیم و با موهای کنار سر به حالت پیچ در میاریم و کنار کشمون فیکسش میکنیم. طرف دیگه سر رو هم به همین صورت انجام میدم و همه موها رو جمع میکنم و به وسیله یک کش ماکارونی و 2 تا سنجاق به این حالت همه رو فیکس میکنم. از یک پروتز سیلیکونی کوچیک استفاده کردم، روی کش دو مسمیم قرار دادم و حالا موها رو به چند دسته تقسیم میکنم، خوب کرم مو میزنم و به این حالت پیچ میدم و با لاینر نگه میدارم. پیچ دوم رو هم به این صورت میارم و از روی پیچ اول رد میکنم، با نگه دارنده نگهش میدارم. پیچ سوم رو هم به همون شکل میارم و کوچیکتر از پیچ‌های قبلی به سمت پایین هدایت میکنم. با دستم موها رو با حالت کششی به سمت بالا میبرم، انتهای موها رو جمع میکنم و زیر پیچ ها مخفی میکنم. پیچ آخر رو هم به همون شکل روی پیچ ها قرار میدم و قسمت های خالی رو باهاش کاور میکنم. تمام لاینر ها رو در میاریم و موها رو به وسیله سنجاق های مویی که یک سرش یا 2 سرش رو خم میکنیم کاملا فیکس میکنیم و در نهایت از فیکساتور قوی استفاده میکنیم. به وسیله یک ریسه زیبا هم موها رو دیزاین میکنیم. امیدوارم که از این آموزش هم لذت برده باشید. اگر از اکسپلور این آموزش رو دیدی حتما پیج منو فالو کن که کلی آموزش رایگان دارم.